बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम. خب در ویدیو گذشته ما شما بعضی کنترلز سوینگ خواندیم سایس بعضی پنلز سوینگ خواندیم و مختلف کنترلز چی را که موضوع استفاده میشه به خاطر چی استفاده میشه ای مکمل در سار خواندیم درست است. در این ویدیو امروز ما و شما کار میکنیم که چطور میتونیم که اپلیکیشن خود مثلا هر اپلیکیشنی که شما در پروژه کار میکنین یک منیجمنت سیستم شما کرییت میکنین این اپلیکیشن باید با یک دیتابیس کانکشن داشته باشه صحیح. امروز درس ما شما امی است که چطور میتونیم که اپلیکیشن جاوا را کانکت کنیم با یک دیتابیس که ما شما در یک DBMS already implement کرده باشیم درست است. دیتابیس دیزاین کانسپتس کورس شما خواندین دو شما لاجیکل دیزاین دیتابیس خواندین که چی رقم باید یک دیتابیس لاجیکلی دیزاین شود درست است. بعد از اون سمستر فورت شما دیتابیس منیجمنت سیستم خواندین درست است و دو خواندین که چطور شما کانسپچولی یک دیتابیس دیزاین کرده میتونید درست است و مختلف کیوریز به خاطر انزرشن به خاطر دیلیشن به خاطر اپدیشن این تمام درس را شما خواندین درست است. این کار که ما شما اینجا در این ویدیو امروز میکنیم we assume that we have a database already designed and we have created a database, we have removed the anomalies ما شما او را نرمالایز کردیم و تمام تیبلز و تمام فیلدز تیبلز و ریلیشنشیپس که کدام دو ضرورت است هر چیز تیار است درست است. به خاطر که ما شما اگر او موضوعات هم دیسکس کنیم so it will mean that we will be covering 3 subjects so that's why او prerequisite بود به این کورس شما already رو خواندین. ما ذکر هم کرده بودم در ویدیو اول که بعضی چیزا prerequisite است که شما باید او را بفهمید صحیح. مثلا شما باید بلد باشین با SQL language structure query language که کدام شما خواندین که چطور باید شما کیوریز نوشته کنین به خاطر سلکشن دیتا را چطور باید شما دیتا را انسرت کنین دیتا را اپدیت کنین دیلیت کنین جاینز مختلف نوع جاینز شما خواندین صحیح. با همین شکل در دیتابیس کانسپت شما خواندین که چطور باید دیتابیس نرمالایز شود که او انامالیز نباشه اینتگریتی کانسترینتس و مختلف دیگر کانسپت او را شما آلردی خواندین درست است. حالا ما شما چی میکنیم که ما یک فرانت اند اپلیکیشن داریم و میخوایم که این اپلیکیشن کانکت کنیم با یک دیتابیس که ما شما آلردی جور کردیم و داریم صحیح. خب فعلا ما شما اینجا میایم ما مای سیکوال کار میکنیم درست است مای سیکوال. ما اینجا ومپ سرور داریم ومپ سرور آلردی رن است I hope که شما باید بلد باشین درست است. ای اوپن میشه. خب میگه ما ومپ سرور داریم صحیح. شما I hope که باید بلد باشین. اینجا میایم PHP my admin یک دیتابیس ما کرییت میکنیم صحیح. ما یک سیمپل دیتابیس کرییت میکنیم پاسورد نداره یک سیمپل دیتابیس کرییت میکنیم فعلا جست به خاطر ای که ما شما کانکشن تست کنیم که کانکشن کار میکنه یا نمیکنه درست است. اینجا میایم یک دیتابیس کرییت میکنیم صحیح کرییت دیتابیس اینجا نام برای دیتابیس میدیم مثلا دی منیجمنت صحیح دی منیجمنت این نام دادیم درست است و کلیشنش ما شما از اینجا انتخاب میکنیم UTF-8 General CI right. اوکی این انتخاب کردیم and then create. خب ببینید که اینجا دیتابیس جور شد به نام دی منیجمنت صحیح که فعلا در این کدام تیبل وجود نداره. ما میم یک تیبل هم کرییت میکنیم
صحیح. مثلا تیبل ما کرییت میکنیم به نام یوزر تیبل. سو یک تیبل کرییت کردیم به نام یوزر تیبل. سو چند کالمز داشته باشه، یوزر نیم داشته باشه و پاسورد. صحیح. سو مثلا اگر شما میگین که آیدی هم داشته باشه، سو ما سی فیلد گرفتیم و بعد از او گو کردیم. صحیح. سو I'm assuming که شما این چیز میفهمین. درست است؟ این در مای سیکوال شما کار کردین. Now I don't know که شما این منیجمنت سیستم شاید اسکیول سرور خواندین، ولی در این هم شما شاید کار کرده باشین. This is also a management system. So فرق نداره. صحیح. فقط انترفیس شاید فرق داشته باشه. دیگر تیبل و مثلا دیتا تایپ یک فیلد و دیتابیس چه رقم کرییت میشه، این تمام گپا similar از کیوریز که مثلا شما نوشته میکنین. that is same. صحیح. so این مشکل اگر شما دارین در کدام بخش، so you can ask me, but you should actually you should know about this concept, right? خب مثلا اینجا ما میتیم user id. صحیح. ایره اینتیجر گرفتیم، بعد از او یوزر نیم یک فیلد گرفتیم و بعد از او اینجا پاسورد یک فیلد گرفتیم. صحیح. و تایپ ای ورچار سلکت میکنیم و مثلا ایره ما لینت فیل یوز میتیم and پاسورد هم and 20. صحیح. و ای فیلد آتو انکریمنت میکنیم. صحیح. and this should be the primary key. So now primary key چی است؟ you should have the concept of primary key, right? خب سیو میکنیم. سو با ما یک تیبل جور شده. صحیح. که فعلا کدام دیتا دی وجود نداره. درست است؟ so now we have a table in this. صحیح. ما اینجا یک دیتا انسرت میکنیم. درست است؟ یا دیتاش پسان انسرت میکنیم. فعلا ما شما میخوانیم که چطور یه دیتابیس کانکت کنیم با اپلیکیشنی که اینجا ما شما داریم. صحیح. سو ما مهم اینجا پیش از اینکه شما این اپلیکیشن با دیتابیس تان کانکت کنین، شما با یک درایور ضرورت دارین. درست است؟ و او درایور ما آلردی دانلود کردیم. صحیح. اگر مثلا شما از مای سیکوال استفاده میکنین، درایوری ای جداست. اگر از اسکیول سرور استفاده میکنین، درایوری باز اسکیول سرور جداست. یعنی از هر دی بی ام اس که استفاده میکنین، باید امو درایور برش شما باید داشته باشین. صحیح. so now I have driver for MySQL here. صحیح. این درایور است، این فایل است، یک جار فایل است که پیش از اینکه شما کانکشن و چیزا کرییت کنین، این فایل حتما باید شما در پروژکت خود اینکلود کنین. صحیح. اگر این درایور نباشه، باز شما کانکشن کرییت کردن نمیتونید. درست است؟ سو این درایور فرق میکنه از هر دی بی ام اس که شما استفاده میکنین. باید درایور با امو دی بی ام اس شما دانلود کنین و او را در پروژکت خود اد کنین. درست است؟ سو چطور اد میکنین؟ اینجا در لایبرریز. صحیح. اینجا رایت کلیک کنین بالای ای لایبرریز. مثلا این پروژکت ما است. صحیح. اگر این رقم باشه، سو این اگر اکسپند کنین، سورس پکیجز داره و یک چیز دیگه هم داره، فولدر به نام لایبرریز. صحیح. سو بالای این لایبرریز رایت کلیک میکنین و بعد از اون میهن اد جار سلش فولدر. صحیح. این اگر کلیک کنین، سو حال شما انتخاب میکنین امو اسکیول کدام جار فایل کیست، کدام درایور کیست که این ما با دسکتاپ کاپی کردیم. ببینین اینجا چی شد. خب خیر، باز درایور دیگه هم بود ولی بالا نمیره. یک دفعه ما ایره باز کنسل کردیم، اد میکنیم اسکیولایت جی دی بی سی. ببینین ولی ای با اسکیولایت است، درایوری اسکیولایت است. صحیح. سو اگر شما از اسکیولایت استفاده میکنین از دیتابیس management system, so you will use this driver. باز از این MySQL driver استفاده کرده نمیتونید. درست است؟ so ما از MySQL استفاده میکنیم، از او خاطر باید ما این driver در پروژکت خود include کنیم. درست است؟ و بعد از او open کلیک میکنین و اینجا add میشه. صحیح. خب all ای driver add شده. صحیح. and it has some files
و ما با دیگه به این غرض نداریم، ما ایره اد کردیم. حالا میایم این اپلیکیشن خود کانکت میکنیم با دیتابیسی که ما شما ریسنتلی کرییت کردیم. درست است؟ خب ما میایم اینجا کلیک میکنیم بالای لاگین بٹن، میگیم که وقتی که بالای لاگین بٹن کلیک میشه کانکشن باید استابلیش شود. درست است؟ یا مثلا شما میگین که وقتی که ای فریم اوپن میشه، یعنی وقتی که ای فریم لاگین فریم اوپن میشه کانکشن شما باید چی شود؟ کرییت شود. درست است؟ سو هر دو ایونت هستن، یعنی وقتی که ای لاگین فریم براتون اوپن میشه با دیتابیس یک کانکشن کرییت شود، یا مثلا شما میگین که وقتی که ما لاگین بٹن کلیک میکنیم باید کانکشن کرییت شود. درست است؟ فعلا ما شما تو میکنیم که با بٹن کلیک یک کانکشن با دیتابیس کرییت میکنیم. درست است؟ سو پس آن یعنی پس از باز ما شما چی میکنیم که به خاطر کانکشن جدا یک کلاس کرییت میکنیم. درست است؟ ببینید چرا جدا یک کلاس کرییت میکنیم؟ مثلا به خاطر کانکشن ما جدا کلاس به خاطر کرییت میکنیم که این کانکشن ما شاید مالتیپل تایم ضرورت داشته باشیم و هر دفعه ما برش کد نوشته کده نمیتونیم. سیز که کانکشن هر دفعه که مثلا ما اگر سیو هم کلیک میکنیم یک ریکارد سیو هم میکنیم ما باید کد کانکشن مثلا نوشته کنیم. اگر مثلا دیلیت هم میکنیم ما باید کد کانکشن داشته باشیم، به خاطر که از کدام جای دیلیت میکنی این باید برش مشخص شود، کانکشن باید با دیتابیس کرییت شود. سو میبینید که تکراری ما اگر یک کد نوشته میکنیم از او خاطر باز ما چی میکنیم که یک جدا کلاس برش جور میکنیم، دو کلاس برش یک متد دیفاین میکنیم و هر دفعه که ما با کانکشن ضرورت داشته باشیم او متد کال میکنیم. درست است؟ خب فعلا ما شما فقط تست میکنیم که کانکشن کرییت میشه یا کانکشن کرییت نمیشه. سو از او خاطر با این بٹن کلیک ما شما کانکشن کرییت میکنیم که وقتی که بٹن کلیک میشه کانکشن باید کرییت شود و ما باید یک مسیج دیسپلی شود که کانکشن is created. درست است؟ سو میایم در ایونت ای بٹن events action perform. صحیح است؟ خب سو پیش از اینکه ای فرم با ما دیسپلی شود ما میگیم که با ما کانکشن کرییت شود. درست است؟ سو به خاطر ای که کانکشن کرییت کنیم ما اول باید امو درایوری که اد کردیم اینجا ما شما یک درایور اد کردیم، این درایور باید لود شود. صحیح است؟ سو به خاطر لود کردن این درایور ما شما یک متد داریم، یک کلاس است و یک متد است به نام کلاس دات فار نیم. صحیح است؟ این یک متد است که این براتون او درایور که اد کردین او را براتون لود میکنه و یک انستنسی او کرییت میکنه. درست است؟ و اینجا the ای فانکشن یک string variable ای از شما میگیره، یک string پارامیتر از شما میگیره، دی شما نام درایور را پاس میکنید. درست است؟ و نام درایور یعنی از هر درایور قسمی که ما براتون گفتیم که درایور دیپند میکنه که شما از کدام دی بی ام اس استفاده میکنید. درست است؟ باز فرق میکنه، نام درایور فرق میکنه. ما از مای اسکیول استفاده میکنیم و درایورش اوجا اد کردیم و نام درایور مای اسکیول به این شکل است com.mysql.jdbc.driver. So this is the name of the driver for MySQL, right? اگر شما از اسکیول سرور استفاده میکنین، اگر شما مثلا از کدام دیگه دی بی ام اس استفاده میکنین، باز نام او دی بی ام اس باید شما اینجا نوشته کنین. و چطور باید پیدا کنین؟ بخاطر که اگر این نام ببینین بسیار نام کلان هست. صحیح؟ باز شما میتونین که در گوگل رو سرچ کنین که for example name of the driver of SQL server for Java. صحیح؟ سو این رقم شما سرچ کرده میتونین و او درایورش پیدا کرده میتونین و بعد از او به خاطر لود کردن نام درایور شما اینجا نوشته میکنین. صحیح؟ و ببینین که این یک exception throw میکنه. صحیح؟ ببینین unreported exception class not found must be caught or declared to be thrown. صحیح؟ سو ببینین exception handling شما خواندین و آلی ای exception handling اینجا شما استفاده میکنین. صحیح؟ and ما چی میکنیم که این رد بالون کلیک میکنیم و این را سراوند میکنیم with try catch. صحیح؟ so
ما ایرا چی کردیم کچ کردیم صحیح و اینجا ما نام اکسپشن کلاس نوشته میکنیم صحیح عمومی که هر نوع اکسپشن باشه او را کچ کنه درست است. So now we have loaded the driver here صحیح we have loaded the driver درست است. خب بعد از چی میکنیم که کانکشن گیت میکنیم درست است. و به خاطر ای که ما کانکشن گیت میکنیم ما یک چی را ضرورت داریم یک کانکشن آبجکت را ضرورت داریم صحیح. سو یک آبجکت کانکشن کرییت میکنیم کانکشن کان صحیح and ای را مساوی به چی میکنیم it's equal to null صحیح. و ای را ما چی میکنیم امپورت میکنیم صحیح. سو اینجا ببینید که یک اینجا امپورت شده java.jdbc.connection صحیح. خب این کانکشن آبجکت ما کرییت کردیم صحیح. حالا ما چی میکنیم که در این آبجکت کانکشن گیت میکنیم صحیح. سو به خاطر ای که ما کانکشن گیت کنیم نوشته میکنیم او اصلا یک متد است که او به ما کانکشن تایپ آبجکت ریترن میکنه درست است. سو به خاطر ای که ما کانکشن تایپ آبجکت پیش خود داشته باشیم ما یک کانکشن تایپ آبجکت کرییت کردیم صحیح. سو کانکشن is equal to driver manager صحیح it's the name of the class driver manager صحیح dot یک متد داره get connection صحیح. سو این متد چی میکنه it gets the connection and it returns to the connection type here به این variable ای return میکنه درست است. خب اینجا ما حالا پات چی میتیم پات database خود میتیم درست است. so the path for our database is که چطور این پات شما گرفته میدانین. اینجا یک طریقه آسان است. اگر مثلا شما این لانگ تکست نوشته کرده نمیتونین یا یادتان نمیایه خب این میبینیم چی میگه. خب میام اینجا بالا در سرویسز اینجا اگر شما ببینید سه تابز وجود داره projects files and services. the services بیاین بالای دیتابیس رایت کلیک کنین صحیح databases رایت کلیک کنین و اینجا کلیک کنین new connection صحیح. بعد از اینجا چی انتخاب کنین درایور صحیح. سو ما کدام درایور داریم MySQL درایور صحیح. بعد next کلیک کنین next کلیک کردین اینجا هوست تان یعنی این دیتابیس شما کجا وجود داره. اگر مثلا با لوکال هوست باشه در کامپیوتر که شما کار میکنید در مو باشه so you will write local host and this is the port number 3306 و اگر در کدام دیگه سرور باشه باز آی پی او سرور باید شما اینجا بتین درست است. و بعد از اینجا یک چی کرییت میشه یک string کرییت میشه JDBC URL. اگر این را کلیک کنیم تست کانکشن چی میگه کانکشن سکسید یعنی کانکشن ما شما مشکل نداره. سو همین تکست ما شما کاپی میکنیم درست است و تا اینجا کاپی میکنیم تا MySQL صحیح. خب کنترل C و دیگه یا شما کنسل کرده هم میتونه به خاطری که ما کانکشن استرینگ گیت کردیم صحیح. کنترل V incompatible types دیگه کلاسز connection con خب بازی MySQL بازی نام دیتابیس باید بتیم. سو نام دیتابیس چی بود دی معنی او ایرر ما میبینیم اکسپشن کیو چی است دی منیجمنت صحیح. خب این نام دیتابیس است دی منیجمنت. شما باید نام امو دیتابیسی که مثلا شما جور میکنید امو نام باید بتین صحیح. و بعد از این کاما میتین
اینجا یوزرنیم میتین رو یوزرنیم ما روت بود سیس و پاسورد ما چی بود هیچیز سیس so this is the string and now let's see چی میگه git incompatible types جا یک دفعه ما ایره میبینیم که چیست خب ایرر شده اینجاست خب میبینین چی میگه java.sql connection ما دو پکیجز داریم یک java.sql است یک com.mysql.jdbc connection سایز so این دو پکیجز است یک java.sql یک com.mysql.jdbc و در هر دو connection کلاس وجود داره سایز so اینجا فکر میکنه که this is from one package and that is from another so ما اینجا چی میکنیم که ایره ما اسو میکنیم سایز we need SQL connection the class for SQL connection we need the object or the class within this package so ما اینجا اگر نوشته کنیم connection so you see we have an interface this is actually an interface right? so ایره ما چی کردیم include کردیم and now error چی شد دور شد سایز خب بعد از این ما اینجا یک مسیج میدیم که اگر کدام اکسپشن واقع میشه او اکسپشن باید به ما چی شود جی آپشن پین به ما دیسپلی شود سایز دات شو مسیج دایلوگ سایز this and exception خب و اگر مثلا اکسپشن واقع نمیشه به ما یک مسیج دیسپلی شود جی آپشن پین دات شو مسیج دایلوگ و اینجا this and اینجا یک مسیج پاس میکنیم که successfully connected درست است successfully connected so now let's run this program ما run میکنیم میبینیم که connection create میشه یا نمیشه ببینید لاگین ما کلیک میکنیم unknown database d management so unknown database error داده خب ببینید که این مسیج ما غلط جای دیسپلی کردیم این مسیج باید پس دیسپلی نشوه این باید داخلی ترای ما دیسپلی کنیم سعی است که اگر مشکل نباشه این مسیج دیسپلی شوه اگر مشکل باشه اکسپشن بده حالی اکسپشن داد که چی است ما غلط چی را سرچ کردیم نام دیتابیس غلط دادیم صحیح اینجا ببینین هر وقت که براتون کدام مشکل میایه در کدینگ سو این یک سایت بهترین است استک اورفلو صحیح شما میتونین که مشکلتون اینجا سرچ کنین یا مثلا در گوگل یا مثلا خود در می وبسایت سرچ کنین بسیار زیاد سولوشنز براتون میاره صحیح مثلا مشکلی که میال آماده بود ما هم ایرا اینجا سرچ کردیم و سولوشن به ما داد درست است سو بسیار خوب وبسایت است شما دی اکانت هم کرییت کرده میتونین و کوشن هم کرده میتونین مختلف دیولپرز است بسیار ٹاپ کلاس دیولپرز است پروگرامرز است و استادا است که اینجا اکانتس داره و برای سوالایتان جوابات میده و بسیار خوب چیز است این پلتفرم اگر شما از استفاده کنین درست است به نام استک اورفلو خب ما اینجا نام دیتابیس رو میبینیم که نام دیتابیس ما چی است دی منیجمنت اینجا این مشکل هنیست دی منیجمنت دی ام ای ان ای جی ای ام ای ان تی MANAGEMENT دی منیجمنت امی نام دیتابیس ما است دیگه خب صحیح میبینیم که حالا چی میگه login com.mysql.jdbc exception mysql syntax error unknown database mysql/d management خو یک دقیقه اینجا چی نیست
این چیزی جا وجود نداره. صحیح. پس از اول باید شما JDBC صحیح باز مای سیکول باز لوکل هست اینجا پورت نمبر صحیح و بعد از اون نام دیتابیس اینجا پاسورد سوری یوزر نیم مای سیکول و بعد از اون پاسورد صحیح. پاسورد من نال است درست است. سو اینجا مای سیکول وجود نداره. اون سنتکس ایرر بود میره غلط نوشته کرده بود. So now if we run this ببینیم که چی میشه. successfully connected صحیح مشکل نداره کانکت شد. خب آلی ما شما ایره کانکت کردیم درست است. با دیتابیس ما شما کانکت شدیم. آلی ما شما بیتانیم که عملیات انجام بدیم درست است. یعنی عملیات چی کدام اپریشنز که است انزرشن دیلیشن و کدام دیگه عملیات که است شما او را انجام داده میتونید درست است. خب ما چی میکنیم که یک یوزرنیم و پاسورد اینجا چی میکنیم انسرت میکنیم صحیح. و بعد از لاگین میشیم و این رقم لاگین میشیم که اگر یوزرنیم و پاسورد ما شما صحیح باشه باید لاگین شود سیستم اجازه بده. اگر صحیح نباشه باید سیستم اجازه نده صحیح. سو به این خاطر ما اینجا یک تستینگ یوزر نیم اینجا میتیم برش صحیح. سو اینجا یوزر نیم میتیم فور اگزامپل سارا and password میتیم سارا صحیح. هر دو سارا است. گو یک رو انسرت شد صحیح. اگر اینجا بیایم ببینید که ما اینجا یک ریکارد داریم درست است. یوزر نیم از به نام سارا و پاسوردش هم چیست به نام سارا پاسورد داره صحیح. آل اینجا میایم درست است. خب به خاطر ای که ما لاگین شوم ما باید چک کنیم که اینجا که کدام یوزر نیم داده میشه و اینجا که کدام پاسورد داده میشه صحیح. آیا این یوزر نیم و این پاسورد مچ میکنه با یوزر نیم و پاسوردی که اینجا ما در دیتابیس داریم؟ اگر مچ میکنه باید فرم اوپن شود، اگر مچ نمیکنه باید فرم اوپن نشود. سو با این خاطر ما باید کدام دیتا را کمپیر کنیم؟ این دیتا که اینجا ما میتیم و دیتا که در دیتابیس وجود داره این هر دو دیتا را کمپیر میکنیم. اگر صحیح باشه یعنی اگر دیتا صحیح باشه سو باید اجازه داده شود. اگر دیتا نباشه صحیح باید اجازه داده نشود درست است. سو ما اینجا چی میکنیم؟ یک کیوری نوشته میکنیم صحیح. سو کیوری چی رقم نوشته میکنیم؟ string q is equal to select static ما از تیبل دیتا ریڈ میکنیم صحیح. و بعد از تیبل که دیتا ریڈ میکنیم اینجا کمپیر کرده میتونیم که اگر مثلا در تیبل ای رقم دیتا باشه دیتایی که مثلا ما در چی داریم اینجا داریم اینجا ای دیتا اگر باشه صحیح سو باید او به ما از دیتابیس ریڈ شود. اگر ای رقم دیتا نباشه به این معنی که ای یوزر نیم و پاسورد ما غلط است. اگر ای رقم دیتا در دیتابیس پیدا شد به این معنی که ای چی است؟ ای دیتا در دیتابیس وجود داره یعنی یوزر نیم و پاسورد صحیح است. سو select static from نام تیبل چی است؟ یک دفعه چک میکنیم user tbl صحیح. user table tbl است یا table است؟ table است. So select static from user table where username is equal to صحیح. اینجا ما question mark میدیم صحیح and password is equal to question mark درست است. خب اینجا بجای question mark شما چی میگین که username مساوی به چی باشه؟ به ای تکست فیلد باشه و پاسورد به چی مساوی باشه؟ به ای تکست فیلد باشه درست است.
سو ما میایم اینجا چی میکنیم؟ تکست فیلد، نام تکست فیلد میبینیم که چی است. change user variable name txt uname است و ای txt password است. صحیح. سو میایم اینجا به کد نوشته میکنیم که where username is equal to. صحیح. حالا ببینین که ای یک استرینگ است. در ای ما میخوایم که کد جاوا را نوشته کنیم. سو باز به خاطر اینکه کد جاوا را نوشته کنین شما باید نوشته کنین سینگل کد، دبل کد، پلاس پلاس، دبل کد، سینگل کد. و در بین پلاس پلاس ما نام تکست فیلد نوشته میکنیم. صحیح. سو نام تکست فیلد چی است؟ txt user. صحیح. سعی کنیم ما تکست باید گیت کنیم. سو txt user txt uname dot get text. سوال چی پاس میشه در کیوری؟ در کیوری ای پاس میشه که یوزرنیم مساوی به چی میشه؟ چیزی که ما اینجا نوشته کردیم. به می ترتیب به خاطر پاسورد هم امی کار ما میکنیم. صحیح. and password is equal to single quote, double quote, plus plus, double quote, single quote. درست است. و اینجا چی نوشته میکنیم؟ txt password dot get text. درست است. اینجا یک انتر میتیم که چی شود. سو ببینین select static from user table. ای تیبل است در database. در جایی که یوزرنیم مساوی به چی باشه؟ به ای ویلیو. و ای ویلیو از کجا میایه؟ از اینجا. و پاسورد مساوی به چی باشه؟ txt password dot get text. و هر پاسورد که اینجا می باشه ای را میگیره. باز ای کیوری چی میشه؟ وقتی که کیوری رو ما اکزیکیوت میکنیم ای کیوری میره در دیتابیس و ای ویلیوز پیش خود میبره. بخاطر که اینجا ویر کلاس وجود داره نی. سو اگر این رقم ویلیوز پیدا کرده برای شما یک جواب میده. اگر پیدا نکرده بازم براتون یک جواب میده. صحیح. این رقم اگزمپل داره که مثلا ما یک تصنیف هستیم و محصول روان میکنیم به دفتر برش میگیم که این رقم مثلا رد مارکر برش نشان میدیم که این رقم یک مارکر بیار. سو وقتی که محصول میره در دفتر میبینه که اون رقم مارکر پیدا نشد پس که محصول میایه با ما خود جواب میده که مثلا یا مارکر بود با ما او مارکر میده. اگر مثلا مارکر نبود بازم میگه که مثلا مارکر نبود. صحیح. سو این رقم ای کیوری هم می رقم است که ای ما یوزرنیم هم دادیم پاسورد هم دادیم ای میره در دیتابیس میبینه. اگر باشه با ما ریزلت میاره. اگر نباشه بازم یک ریزلت میاره. خب ریزلت چی می باشه؟ خالی می باشه. سو اگر ریزلت خالی بود به این معنی که این یوزرنیم و پاسورد اوجا وجود نداشت. اگر ریزلت خالی نبود یک ریکارد مگر می آورد به این معنی که این ریکارد اوجا وجود داره. به این دلالت میکنه. صحیح. سو همین کار ما شما همیجا میکنیم. صحیح. چیزی که ما براتون گفته که اگر مارکر پیدا میشه به این معنی که مارکر وجود داشت. اگر مارکر پیدا نمیشه محصول مثلا مارکر نمیاره ما میفهمم که مارکر در دفتر وجود نداشت. صحیح. خب so now we will execute this query. so به خاطر اکزیکیوت کردن ما شما یک چی داریم دیگه چی است؟ یک انترفیس است prepared prepared statement. صحیح. آبجکت ای یک جور میکنیم pst. ای چی میکنه که ای کیوری را روان میکنه به دیتابیس. صحیح. prepared statement pst is equal to connection dot prepare statement. صحیح. وही जब کدام स्टेटमेंट हम हमें खैम के रवान करें ई स्टेटमेंट. درست است. सो add import for this ما ایره import کردیم. صحیح. ببینید که اینجا import شده. درست است. خب object prepare statement جور کردیم pst connection dot prepare statement. سو این کیوری با کدام جای روان شود اینجا کده connection specify میشه. صحیح. خب و بعد از او ما یک چیزی دیگه ضرورت داریم به نام result set. به نام result set. صحیح. یک آبجکت result set ما شما کرییت میکنیم. صحیح. و result set چی میکنه که ای وقتی که ای کیوری اکزیکیوت میشه ای مثلا ای prepare statement کی است ای کیوری را به دیتابیس روان کرده از اون طرف یک ریزلت میاد. سو
وقتی که سیلیکت کیوری باشه یعنی به ما یک به شکل یک تیبولر دیتا میآید. صحیح است که به مو شکلی که مثلا در دیتابیس دیتا ثبت است به مو شکل به ما یک دیتا میآید و او دیتا را این ریزلت ست پیش خود استور میکنه و بعد از اون ما او دیتا را از این آبجکت اکسس میکنیم. صحیح است. سو ریزلت ست یک آبجکت را کرییت کردیم و بعد از اون میگیم که pst.execute query. ببینید که این فنکشن اگر ما کال میکنیم، صحیح، این فنکشن اگر ما کال میکنیم سو این یک ریزلت ست به ما ریترن میکنه و این ریزلت ست ما در rs استور میکنیم. صحیح، pst.resultSet execute query. سو اگر select query باشه شما با ریزلت ست ضرورت دارین که این دیتا در این ثبت شو بعد از او توسط این آبجکت شما میتونن که او دیتا را اکسس کنید. درست است. سو این را هم ما امپورت میکنیم ریزلت ست، این را هم ما امپورت کردیم. صحیح. خب حالا ببینین ما این چیز براتون سر تشریح میکنیم. اینجا اول ما شما کلاس لود درایور لود کردیم. صحیح. بعد از اون کانکشن گیت کردیم. صحیح. در کانکشن چیز مشکل نبود رو ما شما سلکت کردیم. بعد از چی میکنیم که یک کیوری را ما شما میخوایم که یک کیوری را اکزیکیوت کنیم. صحیح. سو کیوری چی است؟ select static from user table where مثلا ما از یوزر تیبل دیتا را سلکت میکنیم در جایی که یوزر نیم به این چیز مساوی باشه. این چیز چی است؟ یوزر نیم اینی است و پاسورد به این مساوی باشه و پاسورد اینی باشه. بعد این پریپیس استیتمنت چی میکنه که این کیوری روان میکنه به دیتابیس. صحیح، به مو سرور و اوجا کیوری اکزیکیوت میشه. وقتی که کیوری اکزیکیوت شد اینجا کیوری اکزیکیوت میشه. این فنکشن ما کال کردیم. صحیح. وقتی که این کیوری اکزیکیوت شد به ما یک ریزلت میده و او ریزلت ما در کجا ثبت کردیم؟ در ریزلت ست. آلی اگر دیتا باشه کدام دیتا ریترن کرده او در ریزلت ست آبجکت استور می باشه. اگر کدام دیتا مثلا امتی اگر هم باشه باز هم پیشی یک ریزلت خو میآید. مثلا یک تیبل که آمده در او دیتا وجود داره یا وجود نداره. سو اینجا ما شما چک میکنیم که در ریزلت ست دیتا وجود داره یا وجود نداره. درست است. سو چی رقم باید چک کنیم؟ if condition نوشته میکنیم. if rs.next یک متد است. صحیح. این چی میبینه که میبینه که در این ریزلت ست کدام ریکارد وجود داره یا نداره. صحیح که next ریکارد دی وجود داره یا نداره. درست است. سو rs.next متد چک میکنه که در ریزلت ست ما که ریترن شده در او ریکارد وجود داره یا نداره. درست است. و یعنی دایی کدام چی میگه او را نام از یادم رفت، کاونتر مثلا نه کاونتر خو نمیگه. I just forgot the name so I will tell you when I remember it. صحیح. سو او مثلا rs.next متد ای کار میکنه که ریکاردز میبینه در ریزلت ست. اگر ریکارد در ریزلت ست باشه پوینتر یس پوینتر سو پوینتر پیش میره. اگر در ریزلت ست ریکارد نباشه سو پوینتر باز پیش نمیره. صحیح. سو اگر یعنی rs.next متد به ما یک بولین ویلیو رو ریترن میکنه که اگر پوینتر پیش رفت rs.next true میشه. به این معنی اگر true شد true ویلیو رو ریترن کرد به این معنی که در ریزلت ست ویلیوز وجود داره، ریکارد وجود داره. اگر ریزلت ست یعنی فالس ریترن کرد به این معنی که د دیتایی که ریترن شده او خالی است. صحیح. به خاطر که ما شما یک اسپسیفیک ریکارد سرچ کردیم یک ریکارد باید پیش ما بیاید به خاطر که یوزر نیم سیم یوزر نیم و سیم پاسورد باید در یک دیتابیس نباشه. درست است. سو از او خاطر اینجا فالس ریترن میشه. وقتی که فالس ریترن شد به این معنی که ریزلت ست خالی است. صحیح. اگر ترو ریترن شد به این معنی که ریزلت ست یک ریکارد داره. وقتی که ریکارد داشت به این معنی که یوزر نیم و پاسورد ما شما صحیح است. و وقتی که یوزر نیم و پاسورد ما شما صحیح باشه باز ما چی میکنیم که this.hide میکنیم. صحیح. این فرم باید چی شوه؟ این فرم باید هاید شوه یا هاید نه this.set visible false میکنیم. صحیح. و یک فرم دیگه که ما شما داشتیم او به ما باید اوپن شوه. کدام فرم بود؟ با نام frm. صحیح. سو ما اینجا نوشته میکنیم new frm
main application window dot set visible true. So ما object تشا create کردیم و بعد از او را چی کردیم true کردیم و اگر ای یوزرنیم و پاسورد غلط باشه به این معنی که ریزلت سیت چیز ریترن نمیکنه ده او فالس ریترن میکنه یعنی یه ای فالس میشه باز else condition باید اکزیکیوت شه صحیح. سو وقتی که else condition اکزیکیوت میشه ما اینجا میگیم که goption dot show message dialog null and اینجا مسیج میتیم که username or password is incorrect. درست است. So now if we run this program ببینیم که چی میشه. username سارا بود، پاسورد هم چی است؟ سارا دادیم، لاگین میشیم، ببینیم که به ما اوپن شد. خب پس رن میکنیم. username اجاز احمد میتیم و پاسورد اجاز دادیم. صحیح لاگین میشیم، ببینیم که این یوزرنیم اوجا وجود نداشت، حالا ما از توسط این یوزرنیم و پاسورد اینجا لاگین شده نمیتونیم. صحیح و این که اوپن شد اینجا کد مشکل سایت با این ما باز نوشته کردیم اینجا. صحیح سازو خاطر این را اگر پاک کنیم ببینیم که مثلا سارا یوزرنیم پاسورد غلط دادیم، لاگین میشیم به ما میگه یوزرنیم و پاسورد از این کاری اوپن نمیشه. درست است. سو اگر سارا یوزرنیم بتیم SARA و سارا پاسورد بتیم لاگین شوم حالی به ما اوپن میشه. درست است. سو به این شکل شما میتونین که فقط اینی دو خط است، ای به خاطر کانکشن دیتابیس است. باز هر کیوری که شما اکزیکیوت میکنین او کیوری صحیح باز پرپیر استیتمنت که این کاری ای چیست تشریحات ای ما براتون میکنیم. صحیح ای فعلا جست انتروداکتری ویدیو است که چطور ما ای را کانکت کردیم. So I will give you a complete description of these prepared statement و یک چیز دیگه هم از بنام statement. صحیح و مثلا فرق بین statement و prepared statement چیست ای تمامش I will tell you in a video. صحیح فرقش ما براتون میگیم. خب فعلا این رقم فکر میکنیم این شورت که یادتان باشه که اصلا کار ای است که ای کیوری را به دیتابیس روان میکنه. درست است و ای کیوری را اکزیکیوت میکنه و ریزلتس که از طرف دیتابیس میاد او را استور میکنه. درست است و ای را اگر به شکل دهقانی یاد بگیریم ای به این معنی است که ای دی ریزلتس ویلیوز میبینه که ویلیوز دی است یا نیست. صحیح اگر کدام ویلیو باشه به این معنی که ترو ریترن میکنه و ترو که ریترن میکنه ما کدام کارو میخوایم که بکنیم، اگر فالس ریترن میکنه کدام کارو میخوایم که بکنیم. سو این به شکل دهقانی ما براتون گفتیم. and technical I will tell you که ای تکنیکلی ای چی هستن اصلا و چی رقم کار میکنه، کدام متد دی وجود داره، فرق بین پرپیر استیتمنت و یک دیگه هم از بنام استیتمنت. صحیح سو فرق بین ای دو چی است؟ صحیح اگر ایره هم ما ایمپورت کنیم سو ای فرق داره. صحیح از این هم استفاده با جای پرپیر استیتمنت از این هم استفاده میشه. درست است. ببینید که اینجا ما دایرکت تکست نام تکست فیلد نوشته کردیم، ما میتونیم که اینجا نام تکست فیلدز نتیم به خاطر که باز مشکلات است که از توسط او باز از توسط این طریقه باز مشکلات میاد. سو وقتی که ما جلوگیری میکنیم از اون مشکلات که نبیه ما باید یک کار دیگه بکنیم. صحیح سو بخواد او را هم ما براتون باز میگیم که این کار دیگه چی رقم ما کده میتونیم که مثلا اینجا ما دایرکت این چیز نتیم، این تکست فیلد نیم نتیم. صحیح پاسان دی مثلا ما یک ویلیو پاس کنیم، پارامترایز کیوریز شاید شما خوانده باشین. صحیح سو I hope که این براتون کلیر باشه و اگر کدام مشکل داشتین کدام سوال داشتین you are most welcome to us. In the next video we will work on insert queries and other stuff that we have, right? So اگر کدام سوال داشتین کدام مشکل داشتین you are most welcome to ask.